Por favor. Chico, no. जवाब दो मतलब कितने हो तुम क्या उसके आगे घर आ गए हो तुम क्या वो तुम ठीक हो रहा है ठीक हो रहा बल्ले ठीक हो रहा है कितना फाइट रहता है سلام دوستان. ستاره‌ای که مثل خورشیدی بر آسمان بالیوود تابید حالا خاموش شده. در مندرا دئول، آن مرد آهنین با قلبی از طلا که عشق و درد رو با هم برد و میلیون‌ها دل رو لرزون. امروز در این ویدیوی پر از اشک و خاطره با هم قدم میزنیم در مسیر زندگیش. از روستای کوچک پنجابی تا تخت‌های شهرت، از عشق ممنوعه‌ای که جهان رو تکان داد تا جنجال‌هایی که مثل طوفان دورش چرخید. این داستان نه فقط مرگ یک ستاره، بلکه رفتن یک عصر طلاییه. دوستان، صبح دوشنبه 24 آبان 1404 یعنی 24 نوامبر 2025 آسمان بمبئی ابری شد. انگار جهان هم گریه می‌کرد. در مندرا دئول، آن غول مهربان بالیوود در سن 89 سالگی در خونه‌اش در بمبئی بعد از یک بیماری کوتاه که مثل سایه آروم نزدیکش شد برای همیشه خداحافظی کرد. علتش فقط گذر زمان، آن خستگی ابدی که بعد از 65 سال جنگیدن با دوربین و صحنه بالاخره خاموشش کرد. 2 هفته پیش شایعه مرگش همه جا پیچید. حتی وزیر دفاع هند و شاعر جاوید اختر اشک ریختند. اما هما مالینی و دخترش ایشا با چشمای پر از امید گفتن بابا زنده است، حالش خوبه. اما سرنوشت خیلی بیرحم بود. خبر رسمی اومد و جهان ایستاد. مراسم آخریش در کوره سوزان پاوان هانس در ویل پارله بمبئی مثل صحنه‌ای از فیلم‌هاش بود. پر از اشک، پر از ستاره‌ها، پر از وداهای تلخ. تصور کنید اون لحظه رو. سانه و بابی، پسرهای غول پیکرش با شانه‌های خمیده از غم مراسم رو برپا کردن. هما مالینی عشق ابدیش با دست‌های تا شده و چشمان پر از اشک کنار ایشا ایستاده بود. ایشا که نتونست جلوی حقیق گریه‌اش رو بگیره، مثل بچگی با آغوش مادرش پناه برد و بعد سیل ستاره ها ریختن. آمیتاب باشان با قدم‌های سنگین و کلاهی سیاه. اول از همه رسید. یاد فیلم شعله افتاد، جایی که با همدیگه نقش دزد رو بازی کرده بودن. شاهرخ خان، امیر خان، سلمان خان، اکشی کمار، همشون با چشمای قرمز اومدن تا آخرین خداحافظی رو بگن. سانجای دات، آنیل کاپور، رنویر سینگ و دیپیکا پادوکن، کاجول و شیلپا شتی، پریتی زینتا و پریانکا چوپرا از دور و نزدیک با پیام‌های پر از عشق غم رو تسلیم کردن. پریانکا نوشت از دست دادنش ضربه بزرگی به سینماست. پایان یک عصر. بمبئی ایستاد. رویدادهای سینمایی لغو شد و میلیون‌ها طرفدار در روستای دنگوی پنجاب در محل زادگاهش لباس سفید پوشیدند و گریه کردند. در مندرا نرفت دوستان. اون در قلبمون موند، مثل شمعی که باد خاموشش کرد، اما نورش ابدیه. حالا بیایید برگردیم به اول، به اون روستای کوچک دنگو در پنجاب در سال 1314 شمسی 8 دسامبر 1935 میلادی. در مندرا کیبال کریشان دئول، پسر یک معلم ساده مدرسه در خانواده معمولی به دنیا آمد. پدرش کیبال کشن همیشه میگفت پسر با دستای خودت بساز و در مندرا با چشمای براق از بچگی عاشق بازی بود. خانواده‌اش به ساینوال نقل مکان کردند و اونجا در مدرسه شعر میگفت، آواز میخوند و خواب شهرت میدید. بعد از دیپلم به جای دانشگاه راهی بمبئی شد، شهری که قول ستاره بودن میداد. اما اول امتحان میکرد. سال 1339 با فیلم دلم مال توئه وارد سینما شد. نقش کوچیکی، اما چشمای گرمش همه رو مجذوب کرد. منتقدها گفتن این جوان مثل طوفانه و طوفان آمد.
سال 1345 در فیلم گل و سنگ با مالهارا رانی نقش عاشقی رو بازی کرد که دل میلیون‌ها نفر رو برد. بعد آنوپاما، فردا، سات سمندر و هر فیلم مثل موجی از عشق شهرتش رو بالا برد. دهه 40 شمسی درمندرا شد مرد آهنین بالیوود. 300 فیلم از درام‌های عاشقانه تا اکشن‌های نفسگیر. در شعله کنار آمیتاب بچان ویر و جبار طوفان به پا کرد و دیالوگ‌هاش جاودانه شد و هنوز در کوچه‌ها زمزمه میشه. اون نه فقط بازیگر بلکه نماد مردانگی پاک بود. خنده‌هاش گرم، عشقهاش عمیق و مبارزه‌هاش بی‌امان. شهرت مثل دریایی که موج‌هاش همه رو غرق کرد، از پنجاب تا جهان. درمندرا قلب هند شد. اما زندگی درمندرا فقط صحنه نبود. پشت پرده دریایی از عشق و درد موج میزد. سال 1334 قبل از شهرت با پراکاش کاور، دختر یک افسر ارتش، ازدواج کرد. عشقی ساده روستایی، 4 بچه به نامهای سانی، بابی، وجتا و آجیتا. پراکاش مثل مادر مهربان کنارش ایستاد، اما قلب درمندرا مثل پرنده اسیر دنبال آزادی بود. در سال 1350 در لوکیشن تنگه چشمای هما اون دختر رقصنده با لبخند جادویی دلش رو دزدید. هما 17 ساله تازه وارد و درمندرا 35 ساله ستاره. عشقشون مثل آتشی زیر خاکستر شعله‌ور شد. قرارهای مخفیانه، نامه‌های عاشقانه و نگاهی که جهان رو فراموش می‌کرد. اما جنجال مثل بمبی ترکید. درمندرا متأهل بود. هما جوون و بیگناه. رسانه‌ها فریاد زدند. عشق ممنوعه. خانواده پراکاش اشک ریختند و جامعه انگشت اتهام دراز کرد. درمندرا برای ازدواج حتی دینش رو هم عوض کرد به اسلام تا بتونه همسر دوم بشه. در سال 1358 مخفیانه عقد کردند و بعد از عروسی سنتی هندو 2 دختر به نام ایشا و آهانا به دنیا آمد. هما با چشمای پر از عشق گفت او نه فقط شوهر بلکه روح منه. اما درد. پراکاش با 4 بچه تنها موند. سالها سکوت کرد اما زخم موند. درمندرا بین 2 عشق مثل مردی که طوفان رو در آغوش میگیره جنگید. عشق گناه نیست، فقط سخته و این عشق مثل افسانه ابدی در فیلم‌هایی مثل شعله، ناسازگار و باغبان جاودانه شد. چون این عشق مثل رودی از کوه‌ها میگذره، پر از زیبایی و درد بود. زندگی حرفه درمندرا مثل فیلمی پر از پیچ و تاب بود، پر از اوج و فرود، پر از خنده و اشک. در دهه 50 شمسی اون به اوج خودش رسید در فیلم شعله که هنوز بعد از 50 سال تماشاگر داره. درمندرا با اسب و تفنگ نماد قهرمان شد. در فیلم کشته با هما عشقشون رو لو داد. رسانه‌ها گفتن ازدواج دوم رسوایی و درمندرا با مشت گره کرده ایستاد. من عاشقم و این کافیه. بعد سیاست در سال 1372 نماینده مجلس شد. از حزب بهارتیا جاناتا برای مردم پنجاب جنگید. اما جنجال فساد و دعواهای حزبی سایه انداخت. در سال 1362 شرکت تولید فیلم ویجیتا فیلمز رو بنا کرد. اون به خاطر عشق به هما همیشه زیر ذره‌بین بود. در سال 1380 در فیلم دوست با امیرخان دوباره درخشید. اما سن نقش‌ها رو کم کرد. جنجال آخرش در سال 1404 با شایعه مرگش بود که جهان رو لرزوند و حالا مرگ واقعی مثل پایان غمگین. اما حواشی حرفه‌ایش مثل ستاره‌های دنباله‌دار شهرتش رو جاودانه کرد. دعوا با رسانه‌ها، حمایت از کشاورزان پنجاب و نقش‌های کوچک اما عمیق در راکی هند و تامیل. درمندرا همیشه جنگجو بود، حتی در فرودها. درمندرا دئول نرفت. اون با طوفان پنجاب در رقص‌های هما، در مشت‌های سانی، در لبخند ایشا زنده است. او مردی بود که عشق رو با درد آمیخت، شهرت رو با سادگی و زندگی رو با ابدیتی که حالا ما رو تنها گذاشت. همه ما سالها با فیلم‌های غمگینش اشک ریختیم و با فیلم‌های کمدیش خندیدیم. حالا درمندرا مثل خورشیدی که غروب کرد فردا رو روشن میکنه. در مورد بیوگرافی کامل درمندرا و عشق آتشینش به هما مالینی قبلا ویدیو کاملی رو در همین کانال آپلود کردم که لینکش رو بالای صفحه میبینید. اگه دوست دارید میتونید برید و تماشا کنید. خب دوستان، در آخر به من بگید که کدوم فیلمش رو بیشتر دوست داشتید و باهاش خاطره دارید.
اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.